آخه همه کابلن ترانیه این چمایانیه این شایه و برای کوانیه آخه کفرین با من کنید گرم مگر این کاره یعنی ببیم در دنیای دیوانه جان خوب بود عالی والله صدات هم خیلی خوبه پرفکت شما ویو رو ببین پرفکت
کوچولو بود. نه کوچولو. آه. این گوسفندا رو ببردن رفتن جنگل. اونجا نون دادم، جاب دادم. دیگه باد مچ شد، باد اومد دیگه. چند تا هست اگر انتی؟ 4 تا؟ 3 تا. یه دونه خونه. آه. این خوبه. این زیرنگ. تا صبح نمیخوره. جنامو خوبی؟ چشم چشم. صدا پخش میکنید. آره میذارم دقیقا آخر ویدیوم با آهنگ تو قطع شه. خوبه؟ آره. هندادن طالبانیا شینی این شرطش زمان یابان آخه بجوزانی اشتم رونیا دادنی آخه دو باست جا یابان